بعد سر تو با سر سختم آچه، هم قسمت بیشکسته درختم آچه. یک روز خوش نیست پس از رفتن تو، در حسرت پستی های بختم آچه. در خانه تو هجر و آنست دیگر، در کوب نماند و در کشانست دیگر. بعد تو تمام خویش بیگانه ز ما، پیوندی خویش و اقربا نیست دیگر. همسایه مرا دیگر نپرسد حالم، من شکوه کنم ز پستی اقبالم. پزمان نوازش تو گشتم آچه، تا مردن خود از غم تو می نالم. خاک توده شده خانه و ایوان و درت، تو نیستی آیم و بگیرم خبرت. رفتی و ندیده راحت پیری را، یک موی سفیدی ندیدی به سرت. مرگ تو به دل سوز و گران شد آچه، مرگ تو به دل سوز گران شد آچه. فرزند تو زار و خسته جان شد آچه، با فیض تو بود سبزه باغ پدر. باغ پدرم باغ پدرم بی تو خزان شد آچه. به هستی تو خانه و در می گرید، زردآلوی سرخ لب جر می گرید. صد پاره شده تنور بی بامک تو، چون کودک خردی بی پدر می گرید. نام تو به هر شعر ترم می ماند، داغ علمت بر جگرم می ماند. از چشم پدر غم گرانت دیدم، مهر تو به قلب پدرم می ماند. می رفتی خزان تیر ماهی آچه، پیش از سفرت صبح پگاهی آچه. بازگشتی همه سوی خدا می باشد، بازگشتی به درگاه الهی آچه. آیم ز سفر بر سر گورت آچه، فریاد زنم ز درد زورت آچه. سوختم به خدا ز حسرت دیدارت، چون هیزم نیم سوز تنورت آچه. آچه به خدا که قوت دل باشد، آچه ز فرشته های عاقل باشد. در عالم انده و دیار غربت، محکم پور بی آچگی مشکل باشد.